الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. صفا را درست برابر کنی، الله براتان اجر بده. شانه‌تان بچسبانی، پایتان بچسبانی، خیر ببینی، خالیگاه فرجه باقی نماند. خواهرها هم صفای خود درست برابر کنه، پای خود بچسبانه، شانه خود بچسبانه، صف راست برابر کنی. بعضی دوستای ما در این طور موقع انتظار نیت میکشه، امی که برای نماز عید استاد شدی، نمی نیت است. الله براتان اجر بده. الله أكبر. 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 الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام علیکم و رحمت الله. السلام علیکم و رحمت الله. الله اکبر الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأصدق الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. حضار گرامی برادران مؤمن، چون عید قربان است، وقت هم کم است، اما این روزا و این مجمعه بزرگ مسلمان ها برای خود اهدافی داره. محض جمع شدن مطلب نمی باشه. این مرکز که الله متعال به ذریعه رهبر انسانیت خصوصا امت آخری محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم برای ما کیفیت ادای روز عید بیان کرده. الحمدلله رساله که نوشته شده شاید به دسترستان رسیده باشه. شما هم مسائل مربوط نماز عید در رساله گنجانیده شده مطالعه میکنید. ما چند نقطه مختصر در مورد تاریخ روز، انگیزه روز و چی درس‌ها و پیام‌های مهم برای امت اسلامی داره. عزیزان گرامی، روزهای خوشی یا جشن در هر ملت و امت وجود داره. اگر اون ملت‌هایی است که کتاب‌های آسمانی آمده یا نه آمده، در هر قوم و در هر طایفه روزهای خوشی و جشن وجود داره و او روز یا تجلیل میکنه. اما روز عید مسلمانا با ملت‌های دیگه خیلی فرق عظیم داره، هم در انگیزه پیدایشش و هم در نحوه ادا کردنش و هم در اینکه نتیجه یا درسایی که سرش مرتب میشه چی است. عزیزان گرامی، ملت‌های دیگه روزهای خوشیشان بجز از نعوذ بالله خوردن، نوشیدن، رقص و بازی و پایکوبی، غفلت از آخرت، بجز از اینکه الله خود نمیشناسه، ابی روزهای خوشی و جشن خود به می سیستم تیر میکنه که حتی یک انسان بسیار تعجب میکنه. حتی در روزهای خوشی و جشن از این مردم قربانی میشه، مردم میموره، انبوهی میشه، جنجال میشه، رابندی ها میشه، سبب اذیت و آزار کل مردم میشه. شما خود مشاهده میکنه اگر روز هندوها است، اگر روز نصارا است، اگر عید یهودی است، اگر ملت های دیگه که حتی دین نداره، کدام عیدی که داره هیچ پیام و درسی نداره. اما عید مسلمان ها ریشه تاریخی داره. چرا ما این عید تجلیل میکنیم؟ همیشه روز عید به انگیزه ادا کردن طاعت الله تبارک و تعالی این روزا تعیین شده برای خوشی. فریضه عظیم در عید فطر که بنای سوم اسلام است، روزه به انجام رسیده. همه ملت بعد از ختم اینمی ادای فریضه الله متعال در مجمعه های بزرگ با هم جمع شده، یکی با دیگه الفت میکنه، از الله متعال مسئلت میکنه که همی طاعت و عبادتش به نزد الله متعال قبول و منظور بگرده. و این روز قربانی ما و شما این خو آنقدر ریشه تاریخی داره که انسان تعجب میکنه. ما و شما با میلیون ها مسلمان از هر گوشه و کنار دنیا جمع شده، به نژاد مختلف، به لسانای مختلف، مناطق مختلف، رنگای مختلف، اما کلگی پشت یک امام اقتدا کرده. دیروز و در عرفات کل مخلوق، اگر پاچه است، اگر فقیر است، اگر هر کسی است، دست به زاری و عاجزی به الله متعال بلند کرده بود، دعا طلب میکرد. روزهای خوشی مسلمان ها مملو از محبت است، مملو از عاجزی و عبادت است. روزهای خوشی مسلمان ها به مسلمان ها درس میده عبادت، بندگی را، عاجزی را، وحدت، صمیمیت، خلوص و فضای مساوات و برادری و برابری را. ملت های دیگری که ادعا دارن که ما برابری میاریم غلط گپ است. اصل برابری و مساوات در اسلام است که در همچون مواقع عبادت همگی به یک الله متعال عاجزی میکنه. و امروز
بزرگترین اعمال یا مراسم حج حجاج کرام انجام میده. آیا جمره زدن است، تراشیدن سر یا کوتاه کردن موی سر است، ذبح کردن است، طواف زیارت است. کسی که سعی در بین صفا و مروه نکرده سعی در بین صفا و مروه میکنه. و این تکبیراتی که ما اینجا زمزمه میکنیم در حقیقت اونجا زمزمه میشه. روز منا، ایام منا تکبیرا گفته میشد. زنا به تکبیری، مسلمانان مردا تکبیر میگفتند، از خیمه ها آوازا بلند میشد. شما ببینه در یک راهی که در طرف این مردم میره، این مردم مسلمانی ما که داد از محبت پیغمبر میزنه، داد از اسلام میزنه، ولی خلاف سنت رسول الله امروز عیداره در مساجد خود برپا کرد. یک سند یا بکشن که محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم عید در مسجد خوانده باشه، در حالی که یک نماز در مسجد نبوی برابر 1000 نماز غیر از مسجد حرام در دیگر جاهاست. اما او به صحرا میبرامد. بعد از کمیسیون حج یا مجمع حج، بزرگترین مجمع از مسلمانان در عیدا می باشه، چندین مساجد یک قریه در یک دشت میبره، از هر راه و کوچه صدای تکبیر و توحید بلند میشه. الله اکبر، الله اکبر، لا اله الا الله والله اکبر، الله اکبر ولله الحمد. اما گنگ است، شما راه ها را مشاهده کرده، یک صدا نمیبراید یا خلاف سنت رسول الله قیام میکنه، داد از محبت پیغمبر میزنه. بیایی که عملا مشاهده کنیم که واقعا پیروی و طاعت از محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کدام طایفه داره که ما را از دین خارج میگه، اما خودشان برخلاف سنت رسول الله قبل از نماز عید و خطبه را شروع میکنه. شما کتاب ببینه، اولین چیزی که پیغمبر شروع میگه، حتی ما علما خیلی زیاد داریم الحمدلله، هر کدامشان سینهش پر است، هر کدامشان کف داره، درد دل داره که همینجا بیان کنه، ولی نه، ما عمل تسلیم سنت کیستیم؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم. اول آغاز به نماز کردیم. ای ملت ریشه آبی کنه، تحقیق کنه، مطالعه کنه دینتانه، همینطور سرسری نکنه. این درسی که ابراهیم خلیل الله امروز ما تجلیل میکنیم، از ابراهیم خلیل الله چی درس میگیریم؟ ابراهیم خلیل الله کدام شخصیت است؟ کدام او شخصیتی که الله او را امام مقرر میکنه؟ انی جاعلک للناس اماما. امام برای کی؟ حتی به محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم. امی قسم الله پیغمبر خود میگه که تو تابعداری ملت ابراهیم خلیل الله را بکو. الله متعال به پیغمبر خود میفرماید که ای پیغمبر تو تابعداری ملت ابراهیمی روش ابراهیم خلیل الله را بکو. ابراهیم کدام شخصیت بود؟ ابراهیم شخصیتی است که در میدان امتحانات همینطور برجسته و برازنده در میدان برآمده. ابتلاعاتی که از طرف الله متعال سر از او آمده، کلماتی که او سرش امتحان شده که قرآن بیان میکنه. و اذ ابتلا ابراهیم ربه بکلمات فاتمهن. ابراهیم خلیل الله او کلمات تشریعی و تکوینی است. یک مثال، کلمات تکوینی در آتش انداخته میشه. خب ببینه، کلمات تکوینی در آتش انداخته میشه، آتش برش در میگیره، اما از عقیده توحید بر نمیگرده، دعوت خود ترک نمیکنه، به مردم اعلان براءت از معبودا و از خودی از وا میکنه. کدام ابراهیم که آلی حلقه دوم زندگی و امتحانشه، باز براتون آلی پشت سر بیان میکنم. امو ابراهیمی که الله میگه و من یرغب عن ملت ابراهیم الا من سفی نفسه. کیست که از ملت و روش ابراهیم خلیل الله اعراض بکنه، رو گردانی بکنه، و جز از او کسی که نفس خدا در جهالت زده، در بیعقلی زده، اینطور شخصیت آدم پیروی نکنه. چرا؟ الله تبارک و تعالی میفرمه که صاحب کمال علمی و عملی است. الله ای را انتخاب کرده، الله تبارک و تعالی را ای امام بر ما مقرر کرده. آیات ها را کلش براتون نمیگم به خاطر که وقت کم داریم، اما امامت ابراهیم خلیل الله توسط وفاداری، توسط دادن امتحان، توسط صبر بالا آتش، توسط هجرت، توسط همه چیزا را مکمل ترک کردن به یک الله متعال تسلیم شدن. اذ قال له ربه اسلم قال اسلمت لرب العالمین. یقینا شعار مسلمان، شعار اسلام و شعار ابراهیم علیه السلام همی بود که وقت تسلیمی به الله اینجا دیگه نه تابع خواهش است، نه تابع زن است، نه تابع اولاد است، نه تابع پدر و مادر، نه تابع قوم، نه تابع حکومت. هر نظام او طرف مندازه به جز از فرمان کی؟ الله متعال. از او خاطر کوتاه میگیرم گپم میارم به می که امتحان بزرگ دیگری که ابراهیم خلیل الله برای ما
مقتدا و امام جور شده. ما که روز تجلیل میکنیم یاد از او روزگاری میکنیم، از او واقعه و داستانی میکنیم که یقینا داستان تربیتی است، داستانی است که برای ما و شما طرز بندگی را، حقیقت بندگی را بالکل نمایان و برچسته میسازه. ای ملت یک دفعه ببینه، عجیب سید قطب رحمت الله علیه عالم برجسته چه تصویر زیبایی از این داستان قربانی ابراهیم خلیل الله میده. یقینا که همینطور است. اول مرحله ابراهیم خلیل الله خواب میبینه. آیت قرآن کریم همینطور میگه بعد از هجرت، بعد از اینکه تمام وطن ترک کرده، قرابت ترک کرده، همه گپا را ترک کرده، وقتی روان میشه الله فرمان میده که هجرت بکو. هجرت از چی چیز؟ هجرت اول هجرت نفسی بود. هجرت نفسی کلی غیر الله را ترک کردن، با یک الله رفتن. بعد از هجرت مکانی بود، وطن، قوم، منطقه، همه گپا باقی میمانه. قطع یک سیاست روان میشه، هیچ کسی یار و مددگار نداره، اما در اونجا دعا میکنه. اول این گپ میگه قال ربی انی ذاهب الی ربی سیهدین. من به سوی پروردگار خود، مالک متصرف خود روان هستم، رجوع را طرف از او کردم. اوی روان شدن ما بی نتیجه نیست. الله اکبر. هر دعوت حرکت کار داره، هر دعوت محنت کار داره و دعا طلب کردن از الله کار داره. دعوت ما نمیتونه حرکت کار داره. این مجمع مسلمانا الحمدلله اگر ما کم کار بکنیم، دل بسوزانیم سری به ملت مظلومی خود که در این تاریکی ها غرق است، سنت نمیشناسه، همیشه مبتلا به بدعت هستند. ای مردم حرکت کنه، ولی خاص به سوی الله. الله هدایت میکنه. ابراهیم خلیل الله میگه من خود ترک کردم همه چیزا، به سوی پروردگار روان هستم. خو لیکن سیهدین، الله متعال مرا هدایت میکنه. چی یقینی، چی اطمینانه که وطن ترک میشه، در وطن بیگانه حرکت میکنه، اما مطمئن است که الله برش هدایت میکنه. باز چی میگه؟ آلی دیگه الله متعال چطور قدم های ابراهیم خلیل الله را مراقبت میکنه، چه قسمی را در کدام صحنه میرسانه. همینطور میگذاره که تنها هجرت بکنه؟ نه، دعوت ادامه بده. دیگه امتحانات بزرگ سرش آمده رایسته، امتحانات عظیم که امروز ما و شما نمونه از او انجام میدیم. بعد از او دعا میکنه ربی هب لی من الصالحین. الله اکبر. ابراهیم خلیل الله تناست، بچه را به این خاطر طلب نمیکنه که میراث از پیش باقی مونده، بنگله، بیلدینگ، موتر، زمینا، قصرا یا جاه و جلال از پیشش باقی مونده. ابراهیم خلیل الله دعا میکنه که الله بر ما اولاد بده که این صدای توحید در هر گوش دنیا برسه. تنها من نباشم، یک منطقه را ما دعوت داده میتونم. از او خاطر اولاد طلب میکنه. از الله متعال میگه که پروردگار بر ما اولاد صالح بده. الله آیا همینطور شخصی که وطن ترک کرده تنها قط یک زن روان است، الله برش دعایش قبول نمیکنه، اولاد برش نمیده؟ قطعا چرانی از اینطور شخصیت که دعایش قبول نشوه، از کی قبول شوه؟ قرآن کریم میگه فبشرناه بغلام حلیم. الله میگه ما برش بشارت دادیم با یک بچه که حلیم است. حلیم کی را میگه؟ بردبار، حوصله‌ناک، صبرناک، که همه مصایب با سینه باز، با سینه خیلی فراخی خود میپذیره، بالکل میپذیره. حلم ابراهیم، بردباری و صبر اسماعیل علیه السلام بچه‌ش غلام حلیمه که قرآن بیان میکنه، الله شاهدی میده. ما و شما مشاهده میکنیم که اسماعیل کدام شخصیت بود. الله مستجاب میکنه دعا را. خود چطور بشارت است؟ بشارت به اینطور یک فرزندی است که الله او را خبر میده که یک بچه خیلی حلیم، حوصله‌ناک، بردبار، مطیع، فرمانبردار، همه گپا. بعد از او الله متعال میفرما فلما بلغ معه السعی، هنگامی که رسید امرای ابراهیم خلیل الله امی اسماعیل علیه السلام در سن و سالی که آلی دویده میتونه، رفته میتونه، بچه‌ای که بعد از ابراهیم خلیل الله که از همه قارب خود قطع تعلقه میکنه، همه کس وجود نداره، تنها کسی که بوسی الفت و محبت به یک فرزند عزیز خود بزنه، کسی که دیگه یار و مددگاری نداره، قوم و ولس پیشش نیست، جگرگوشه تنهایی داره. زمانی میرسه که ابراهیم خلیل الله خوش میشه که بچه‌م در موقع رسیده که قطمت دعوت میکنه، محنت میکشه، یک کمی ما آرام میشم، دستم سبک میشه. الله متعال میفرما قال یا بنی انی ارا فی المنام انی اذبحک. عجیب است، اگر ما مامور به طاعت شویم، شاید اگر فرزند خود به ایله و بانه ببریم، به چل و فریب ببریم برای انجام یک کار،
الله اکبر. ابراهیم خلیل الله موضوع را در پیش روی فرزند خود بسیار به جبین کشاده به تسلیمی و قبولیت امی قسم پیش میکنه. الله اکبر. چی پدره پسر خدا میگه من میبینم در خواب که من تو را ذبح میکنم. خواب اشاره شده، اما ابراهیم خلیل الله میفهمه که اشاره از جانب الله متعال است. ابلیس لعین در همچون مواقع 1000 وسوسه و بهانه را در ذهن موت میاره. تو را در ذهن موت نآورده، قرضدار هستم، والا پیسه ندارم، والا قربانی این اگر بگیرم پیسهش کی رقم میشه، والا این طور هستم. 1000 بهانه کردیم. ای بیادرم در ذبح کردن یک گوسفند که الله متعال تو را حاکم مقرر کرده، گوسفند برات نعمت داده، امیال بانه و آنه کرده رایستیم. ولی بیا بندگی را از ابراهیم خلیل الله یاد بگی، طرز بندگی را از سالار امت توحید حنیف، کسی که وفا کرده اوامر الله را ابراهیم خلیل الله یاد بگی. چه تسلیمی است. آلی نمیگه که شاید امی خواب شیطانی باشه، میدانه خواب انبیاء علیهم السلام شیطانی نیست، این از جانب الله وحی شده. بعد از او با بچه خود چی میگه؟ فانظر ماذا تری. بی فکر بکو چه چیز میبینی در این موضوع، در این مسئله که من پیش میکنم. الله اکبر. ببینیم فرزندی و پدر بودن واقعا و داستان ابراهیم خلیل الله برای ما نشان میده پدر کیست، فرزند کیست، اطاعت الله متعال چیست. ما باید بدانیم که الله متعال فرمانش فوق از همه محبت هاست، فوق از همه جگرگوشه هاست. ابراهیم خلیل الله فرزندش است، دیگه کس محل الفت و محبت نداره. برای از او میگه که من تو را ذبح میکنم. چی؟ کدام فرزند؟ فرزندی که الله شاهدی داد که حلیم است. یا ابت افعل ما تؤمر. پدر جان انجام بده آن چیزی که تو مأمور میشی از جانب الله متعال. الله اکبر. چی تسلیمی بزرگ در مقابل فرمان الله متعال، چی تسلیمی بزرگ. ابراهیم خلیل الله نمیترسه، هیبت نگرفته شه، استراب و پریشانی نداره که دستش لرزه کنه وار خطا شده باشه. ای ملت، ای برادر و خواهرا، زمانی که یک از پدر و مادر ما وفات میکنه، اگر بچه جوانی ما وفات کنه او غم خوب بگذاره. اگر بچه جوان وفات کنه مادرای ما نموی میمانه برای خود، نه گریبان میمانه. ای مردم، همین مردا را ما دیدیم که شلق رویای خودت زده رایسته که تباه شدم. ای ملت، مرگ از جانب الله است. ما و تو همین قدر حوصله نداشتیم صبر، ولی بیا از ابراهیم و بچهش یاد بگی طرز بندگی را، به الله تسلیمی را، به قضا تسلیمی را، به فرمان الله چه قسم طاعت و چه قسم اطمینان کامل داره. او میگه یا ابت افعل ما تؤمر، انجام بده آن چیزی که تو مأمور هستی. الله اکبر. چی فرزندی مطیع. نمیگه که پدر جان اشاره است، خواب است، حقیقت امر و وحی شاید نباشه. باز که باشه مرا ذبح میکنی، مرگ قبول کنم، او را مرگ در پیش نظر چشمم که تو کار ده گلونم بماری و ما برات خواب کرده باشم. نمیگه اینطور، میگه بالکل انجام بده. ستجدونی ان شاء الله من الصابرین. الله اکبر. بچه که آلی لاف نمیزنه. امروز کل مردم یک روز نیمی کار نمیکنه، صدومی سی کار نمیکنه، مجسمه ها از پیش ساخته میشه که الله فلانی طور است. ای ملت، به الله قسم عزت از جانب الله. اگر ما کل منطقه را مجسمه جور کنیم از یک شخصیت که الله نخواسته باشه او را شخصیت بسازه، میشه؟ نمیشه. ابراهیم خلیل الله مجسمه داره، به نامش کدام سرک است، به نامش کدام پانتون است، به نامش کدام جای دیگری است، اما نام تاریخیش تا روز قیامت باقی است. قرآن مطالعه میکنه، قرآن برای ما تلاوت میکنه. ببینی تسلیمی به الله متعال اینطور جایگاه و عزت داره. اسماعیل علیه السلام لاف نمیزنه، شجاعت خود بیان نمیکنه. زمین جمع چقدر حدود و مراعات اوامر الله را میکنه، چقدر الله را شناخته، چقدر شریعت الله را شناخته. دمی موقع هم از حدود نمیبره. خود تسلیم به کی میکنه؟ به الله متعال. هر قدر صبر و حوصله مندی که در این واقعه برش پیش میشه این از خود نمیگه، میگه فضل احسان کیست؟ ستجدون ان شاء الله، اگر الله خواسته باشه
ببینی عزیزا ما کارا را میکنیم، بالکل ما میکنیم همین کارا، انشالله بگو. اسماعیل علیه السلام در ذبح خود تسلیم میکنه، انشالله میگه، از خود نمیدانه، باز میگه مرا شاید بیابی از صابرین. آلی بیا دیگه. فلما اسلما، هرگاه که تسلیم شدن اردو، گپی دروغ نیست، حقیقت است، اطمینان است، آرامی است، تسلیمی و طاعت است، هیچ گپی نیست. اردو تسلیم شده. ابراهیم خلیل الله به نافذ کردن امر و اسماعیل علیه السلام به یکی با پدر خود تسلیم کنه که ذبح کنه شه و تله للجبین، انداخت اسماعیل علیه السلام به جبینش، به یک طرف مثل که گوسفند ما و شما چپا میکنیم و کارده میگیریم ذبح میکنیم. بسیاری مرداستیم که نمیتونیم ذبح. عزیزان گرامی، بندگی الله را از داستان ابراهیم خلیل الله یاد بگیره. قرآن کریم داستانها و واقعیت برای از این بیان نمیکنه که یک قصه به ما تو درس میده. ای مسلمان، ابراهیم خلیل الله شعارش اسلام بود، شعارش توحید بود. میگفت فما انا من المشرکین، ما از جمله مشرکین نیستم. برای ما درس داد که بندگی الله با کدام سیستم میشه. الله متعال از او داستان واقعه برای ما یاد میکنه. اردو تسلیم شدن، بچه را خوابان و نادیناه ای ابراهیم. کدام بچه؟ بچه جزوفت نکرده، بچه تسلیم شده، کار در دست گرفته شده. ابراهیم خلیل الله اراده داره گردن بچه خود ببره. آماده استیم؟ نمیکنه که ابراهیم خلیل الله بچه خود در سنگر روان بکنه که اونجا همونطور در جنگ عمومی و انگامی از بین بره. ابراهیم خلیل الله به دست خود کار در گرفته و اسماعیل علیه السلام گردن نرم منقاد به الله متعال برش افتاده. داریم امیر رقم تسلیمی را یاد گرفتیم، امیر رقم به الله عاجزی کردیم. ما خود فرعون زمان جور میکنیم، نعوذ بالله، میگیم ماستیم. چور، چپاول، غصب، ظلم، بیدادی، سری ضعیف ظلم کردن، حقوق از او را پایمال کردن کدام حالت نیست که در این وطن روان نباشه. ای بیادرم، امروز این روز برای تو محشر است، روز محشر نمایان است. امروز اگر کالا نداشتی چقدر خفه بودی، اگر قربانی نداشتی چقدر خفه بودی، اگر در خانه نان نداشتی چقدر خفه بودی. روز فرا میرسه، این نداشتگی خو جبیره میشه. پس آن که بری مسلمانا الحمدلله الله محبت و صمیمیت و این قربانی را از کلگی قبول کنه، میبینی که کسی قربانی نکرده گوشتش از قربانی دار اضافه میشه. این خود جبیره میشه، این خود جبیره میشه. حالی او روز بخو که اونجا جبیره نمیشه، اونجا که مفلس ماندی مفلس هستی، اونجا که کالا نداشتی بی کالا شدی، اونجا که عمل نداشتی بی عمل شدی، اونجا که عقیده نداشتی بی عقیده شدی. ای ملت بیایه، ما یک حلقه قصه ابراهیم خلیل الله را که در مورد بخش عقیده بود او را گذاشتم به خاطر کم بودن وقت، ولی قرآن بخوانید بفهمید که ابراهیم خلیل الله کدام شخصیت بود، چه قسم عقیده داشت، چه قسم دعوت میداد و چه قسم عمل انجام میده. ایره مردم میگه امتحان تشریعی، امتحان تشریعی. بیادر مسلمانم، ابراهیم خلیل الله در وقت مشکل خود به الله عاجزی میکنه، بچه طلب میکنه. ما به الله عاجزی نمیتونیم. حجاج ما اونجا دعا میکنه، ما اینجا دعا میکنیم در حق او ملت، در حق او مستضعف مردم که امروز روز عید سرشان به غم تیر میشه. فرزندش نیست، پدرش نیست. شما باور به الله بکنید، کسی برام قصه کرده در یکی از مناطق مرد خانه وجود نداره، تنها زنها، بوجه آرد وجود نداره. روز عید رسیده که یک نان پخته کنن. ما امروز مسلمان ها در زیر فشار یهود و نصارا، این دشمنای دین، این دشمنای انسانیت در هر منطقه زیر فشار اسواس، در زندان ها اعمال شکنجه سرش میکنه که انسانیت او را به چشم دیده نمیتونه. جرم دیگری نداره. و الله قسم جرمش است که تو چرا پخته مسلمان است، چرا دعوت به دین میدی. ای ملت، هنوزم در غفلت هستیم، هنوزم خواب هستیم. دشمن کار کرده رایسته و ما و تو
قرار در غفلت هستیم، پشتکار دنیای خدا گرفتیم، یک روز خدا برای خدمت دین ندادیم، علم خدا، مال خدا، قوت خدا، نیروی خدا برای خدمت دین ندادیم. چرا ملت مسلمان در هر جای زیر شکنجه است؟ چرا زندان‌ها پر از مسلمانای واقعی است؟ آیا در او خانه عید است؟ آیا در او خانه عید است که زن بیوه نشسته، بچه کش کالا نداره، همسایه را میبینه؟ در افغانستان ما کسایی که بالدار است چیزایی را به اولاد خود میخره که یک پرسان نکو، یک دم اسراف و تبذیر و نعوذ بالله، لیکن دیگه همسایه خدا به الله قسم خبر نداره. این عید برای شما چی درس میده؟ ای ملت مسلمان، این عید برای ما درس میده ملت یک نوا باشه، ما حال مستضعف خدا بشناسیم، خبر شویم. حال مسلمان ها ولی نمیتونیم، کل دنیا همینطور شده، تو فعالیت خود انجام بده، تو را الله به این مکلف کرده، لااقل دعا خبرش میتونی، دست دعا را خبرش بالا میتونی. برای مجاهدین، برای خدمتگزارای مسلمان، برای دعوتگرای واقعی، کسایی که میخواه واقعا که کتاب الله و حدیث پیغمبر در سرزمین الله حاکم بگرده، مردم در سایه از زندگی بکنه، برای از خود دعا میتونی لااقل. بیایی که ادای مسئولیت بکنیم. ای روز برای ما همی درس میده. و نادیناه ایا ابراهیم، آواز از جانب الله میاد، امتحان صورت گرفت، تسلیمی سوی شد، دیگه ضرورت نیست که اولاد ذبح شود. چه احسان بزرگ الله متعال. اگر ما مامور می شدیم به ذبح فرزندای خود، مامور هستیم، فکر نکنی که مامور نیستیم به ذبح فرزندا. ای ملت آگاه باشه، فرزند و جهاد بده، و دعوت بده، الله برات امر میکنه. ای پدر و مادر، ای پدر و مادر، زولانه در بند پای اولادت نشو، کاری دعوت نکو، کاری دنیای تا پیش ببر، مسئولیت داره. ابراهیم خلیل الله عقیده توحید و دعوت به ذریه خود طلب کرده، دعا کرده، ربنا واجعلنا مسلمین لك و من ذریتنا امتا مسلمتا لك. ما و شما ما بطور ذریت داشته باشیم، ما و شما ما وظیفه را پیش ببریم، به ملت ابراهیم خلیل الله هستیم. الله متعال بعد از او برش میگه که ای ابراهیم قد صدقت الرؤیا، تو خوابایی تا بالکل تحقق بخشیدی، راست ساختی. انا كذلك نجزي المحسنین. الله متعال اینطوری احسانات تنها به ابراهیم خلیل الله خاص نکرده. چی رب رؤوف و رحیم داریم، چی کرم وسیع داره الله متعال. احسانات خود تنها مربوطی یک شخص نمیسازه، متعلق هر شخص محسن میسازه. محسن کیست؟ که عقیده صحیح توحید و یکتاپرستی الله متعال داشته باشه، هر عملش، هر گوشه عملش در روشنی نقشه های محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم پیش میبره. بیایی چنگ به کتاب الله و سنت رسول الله بزنیم، خدا واقعا ملت ابراهیم خلیل الله بسازیم. عزیزان گرامی، وقت زیاد گرفتم، این روز روزی است، روز تربیتی و تاریخی است، به ما این درس ها و پیام ها رمیده. دیگه بدعت ها، مسائلی که در عید نارواست در رساله ها ذکر کردیم، یادتان باشه. 5 ساله و 10 ساله دشمنیتان امروز دست بده، امروز قطش عید مبارک کو، امروز دشمنی ها را به خاطر رضای الله متعال او طرف بگذار. امروز در خانهش برو، اول قدمی تو باید در خانه هم از او باشه. بفهمی که اعمال ما، دعاهای ما وقتی قبول میشه که در قلب ما کینه و عداوت در مقابل برادر مسلمان خود نداشته باشیم. نکنیم عید مسلمان ها یک دم طاعت است، به معصیت تبدیل نکنیم، ناروا گشتی نکنیم. امروز روز جمعه هم است، در رساله ذکر است، به غیر از امام، حتی به امام هم جایز است که امام قطعی مردم جمعه را بخوانه. هر کسی که جمعه نخوانه پیشین در جایش خوانده میتونه، هر طرف که روان است، در حدیث ثابت است، در رساله ذکر شده. ان شاء الله الله بر ما و شما توفیق نصیب بکنه. الله تبارک و تعالی ما را توفیق بده که روزای خوشی را، این روزایی که الله متعال بر ما درس داده
پیام داره، ایره به واقعیتش ما عملی کرده بتانیم. بارک الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم أيد الإسلام والمسلمين، اللهم أهلك الكفرة والمشركين، اللهم دمر ديارهم وزلزل أقدامهم، اللهم عليك باليهود والنصارى، اللهم عليك باليهود والنصارى، اللهم عليك باليهود والنصارى وسائر أعداء الدين. اللهم دمر ديارهم، اللهم خرب بنيانهم، اللهم فك أسرانا، اللهم فك أسرانا، اللهم فك أسرانا من أيدي المعتدين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. عيد بري كل تون مبارك بكم، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.